آرزو میکنم در هر جای دنیا که هستین دارای صحت کامل، جانجوری، لبایتان پر از خنده و صحت کامل داشته باشین. امروز روش درست کردن تخته پنیر را به شما عزیزان آموزش میدم که واقعا هر مهمانی را چراغان میسازه. تا آخر برنامه همراه ما باشید. این ویدیو با انواع مختلف پنیرها، سرو کردن آن و روش درست کردن تخته پنیر آشنایی پیدا میکنید. تعداد بسیار زیادی از پنیرهای مختلف با بافت و طعم متفاوت وجود دارند و افرادی که به دنبال امتحان کردن طعم‌های نو باشند هرگز از کاوش دنیای شگفت‌انگیز پنیرها سیر نخواهند شد. مثل من، یکی از روش‌هایی که میتوان با آن پنیر را سرو کرد تخته پنیر است. برای درست کردن تخته پنیر از چند نوع پنیر با بافت و طعم متفاوت انتخاب شده و در کنار تنقلات گوناگون از نان و تنقلات گرفته تا مربا و ترشی قرار داده می شود. این تخته و مخلفات می تواند به عنوان عصرانه در مهمانی های شما استفاده شود. بسیار خوب دوستان، بسیار جای مهم است. امیاله میریم از چیدن تمام مواد شروع میکنیم، مانند پنیر، این پنیر توماسته، بسیار مزهش خوبش است و مانند پنیر کشمش پنیر خود ماست، نشور است و بسیار خوشمزه است و کسایی که نمیخواین در خانه پنیر جور کنن میتونین اینمی را بخرین که بسیار واقعا خوشمزه است. بعدا پنیر دیگه ما رو میگیریم که نامش سوئیس است. این هم بسیار خوشمزه است، شور نیست زیاد. این هم به اینجا میمانیم. دیگه باید از ذهنتان استفاده کنین که چطور تخته پنیرتان مقبولتر تزیین کنین. خلاقیتتان باید استفاده کنین. میتونین از ظرفای بسیار مقبول هم استفاده کنین. این هم که یک نوع برگ تاک هستم که واقعا مزه‌دار است. طوری که براتون گفتم از موادی که زیادتر دارین در پیشتان کلانتر است، از او شروع کنین. آهسته مواد کمترتان هم میتونین جایش پیدا کنین. خیلی من این پنیر دیگر رو باز میکنم. این بسیار خوبش است برای تفلا. این رو بسیار خوشمزه است، همیشه من این رو میخرم. زیاد کریمی است. نیرم اینجا میچینیم. میریم به طرف گوشتا. نام از این سلامی است و میتونین از سوپرمارکت های عربی بخرین که حلال میفروشنش و میتونین که هر رقم گوشت دیزاین کنین به سلیقه خودتان. هر رقم که دوست دارین، هیچ کدام رول نیست که باید کار کنین. هر رقم که سلیقه خودتان است امور جور کنین. و آل انگور ما رو میچینیم. حالا گوشت مرغ تزیین میکنیم اینجا.
یک رقم ماهی است که به نظر ماهی دودی میگن به فارسی. واقعا خوشمزه است، بسیار بسیاری خوشمزه. کشته بسیار بسیار خوشمزه است و بهترین است که در تخته پنیر ما اضافهش کنیم. یک کمک عسل هم استفاده میکنیم اینجا. میتونین هر رقم کاسه یا بشقاب استفاده کنین، هرچی مقبولتر باشه بهتر است. تختیتان دیزاینش خوبتر نشان میده. شاتوت هم اینجا اضافه میکنیم که رنگش خوب برایه. خب دوستان، اینجا دیدین که کرکر رو اضافه کردیم و در پلوش هم خرما رو اضافه کردیم. حالا انجیر رو اضافه میکنیم برای مقبول تر شدن تخته پنیر ما. چاکلیت استفاده میکنیم. و یک ذره مربا یا مربای آلو بالوسته که واقعا خوشمزه است.
این تخته و مخلفات می تواند به عنوان اسرانه در مهمانی های شما استفاده شود و حتی می تواند در کنار میز غذای شما به عنوان پیش غذا می تواند یک میزتان رنگین تر کنه و خدا کنه که خوشتان آماده باشد. برنامه ما به پایان رسید. تشکر بسیار زیاد از همراهی شما عزیزان. خدا کنه که مورد پسند همه شما عزیزان قرار گرفته باشه و اگر خوشتان آمد لطفاً ویدیو را لایک کنین، سابسکرایب یادتان نره اگر نو هستین در چینلم. تا دیدار بعد، خدا نگهدار شما.